با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خیلی متشکرم از همه شما عزیزانی که در این روزها با همت و شهامت کارزار 10,000 قدم رو شروع کردید و همینجوری که در برنامه هفته پیش دیدیم صدها نفر از عزیزان با شیر کردن پیام ها و کلیپ های زیباشون به ما انرژی خیلی خوبی دادن و امیدوارم که شما عزیزانم تشویق شده باشین و حتی اگه هنوز هم شروع نکردین دیر نشده دوستان. اثرات پیاده‌روی یکی دوتا نیست، من دوباره نمیخوام به جزئیاتش بپردازم دیگه، خیلی تکرار کردم، ولی خب بعضی مسائل رو هم باعث اینقدر تکرار بکنید تا هم عزیزانی که هنوز متوجه از دست دادن اثرات مثبت این فعالیت پیاده‌روی نشدن بشوند و همچنین عزیزان جدیدی که به ما میپیوندن و بینندگان عزیز و جدید ما هم متوجه بشن که پیاده‌روی تأثیرات خیلی بسزایی برای سلامتی ماها داره. از دستگاه اسکلت بگیر، زانو درد و کمر درد و مسائل متفرقه و مشکلات مختلف پاها تا دستگاه مخصوصاً قلب و عروق، دستگاه تنفسی ما، رگ‌های ما و همچنین بیماری ها و مشکلات نورولوژی. از دایمنشیا بگیرین که پیشگیری میتونه بکنه و پارکینسون و ده ها مشکل روحی روانی دیگه مثل استرس و دپرشن و غیره که واقعا پیاده‌روی یکی از بهترین، سالمترین و ارزانترین تمریناتی است که همه ما در هر جایی به هر اندازه‌ای میتونیم انجام بدیم. حتی با سن بالا میتونید در حد توانتون پیاده‌روی بکنید و کسانی هم که بیماری و ناراحتی دارین دوستان باز بایستی پیاده‌روی بکنین که اون بیماریتون خوب بشه و کسانی هم که مشکلی ندارن بایستی پیاده‌روی بکنن تا پیشگیری بکنیم از این مسائل. اینه که در تأثیرات خیلی زیاد پیاده‌روی هیچ شکی نداشته باشید، مهم اون همت شماست و همینجوری که گفتم حتی 100 متر پیاده‌روی بکنید، حتی توی خونه پاشید بالا پایین برید. کسی که نمیتونه از پله‌های خونش بره پایین دنبال بهونه پله نباشه، توی همون حال پذیراییتون نیم ساعت بدون نشستن ادامه بدین. مهم اون پشت سر هم قدم زدن شماست که بایستی بدون توقف باشه و لازم هم شد یک استراحت چند دقیقه هم خواهید داشت ولی پیاده‌رویتون رو قطع نکنید. در کنار اون 3-4 تا تمرین مثل نشستن و برخاستن از روی صندلی که بارها نشون دادم، یا همون اسکوات و یا روی پنجه ها بالا و پایین رفتن و همچنین تمرین های نرمشی ما را که بارها نشون دادیم در برنامه اول خرداد ما هم نشون دادم و مخصوصا تمرینات کششی را حتما انجام بدین که شما عزیزان بتونید بدون دردسر این پیاده‌روی را انجام بدین. همینجوری که میدونیم پیاده‌روی خب یک ورزشه، یک فعالیت فیزیکی خیلی خوبه. در کنار فوایدی که داره مایچه ها میتونن چون قوی میشن یکم خشک بشن. بعضی وقتا وقتی یک کسایی بیماری های زمینه‌ای مثل آرتروز و غیره دارن میتونه یک سری تحرکاتی ایجاد بکنه و به همون خاطر 4 تا تمرین اضافی برای زانو و مچ پا و کمر برای همه ماهایی که این پیاده‌روی رو انجام میدیم لازمه تا بتونیم هم اون بیماری ها و آسیب ها را خوب مدیریت بکنیم و از همه مهمتر پیشگیری بکنیم از یه سری آسیب های دیگه. اینه که شما عزیزانی که الان در هفته سوم این پیاده‌روی هستین امیدوارم به خوبی بتونید این نکات رو توجه بکنید. در کنارش همونجوری که در گروه کارزار 10,000 قدم در روزم بارها نوشتیم و شیر کردیم، عزیزان زیادی نکات خیلی خوبی رو بیان کردن از اساتید و همکاران متخصص و افراد مختلف دیگه‌ای که تجاربشون رو بیان کردن. به نکات دیگه هم باز توجه بکنیم. یکی از اینا کفش خوب و مناسبه برای پیاده‌روی. مسافت 1 ساعت 2 ساعت اینا رو انجام بدین، مخصوصا برای 10,000 قدم سعی کنید حتما یک کفش کتونی مناسب داشته باشین
خیلی وقتا کفشا یا کوچک میگیرن عزیزان و یا خیلی بزرگ میگیرن. بنده 2-3 تا بیمار دیدم که وقتی مشکل پاشون رو بررسی میکردیم دیدم شماره کفشش 2-3 اندازه بزرگتره. مسئله بعدی مسیریه که شما انتخاب میکنین برای پیاده روی. اگه بر فرض بدنتون مشکلاتی داره یا ناراحتی های آرتروز زانو و غیره دارید، خب بهترین جا روی چمن پارکی که میتونید پیاده رویتون اونجا انجام بدید. اگه نزدیکی منزلتون پارکی وجود نداره، با ماشین یا با تاکسی برید نزدیکی یه پارک، بعد توی پارک پیاده روی بکنید. هم آسفالت های داخل پارک ها اون پیاده روهاشون مناسب تر و نرم ترن و هم روی چمن ها میتونید پیاده روی بکنید. کسی که برفرض مشکل زانو داره، خب سربالایی را نره. 1-2 تا از عزیزان اون تردمیل که نشون میدادیم و یک سری برنامه بود که با شیب بالا روی تردمیل انجام میدادیم، سوال کرده بودن که آیا این برای زانو مشکل داره یا نه. بله مشکل داره، ولی نه برای زانوی سالم و نه برای کسی که با اصولی که میگیم به اون شیب برسونه، به اون اندازه برسونه. پس ببینید 10 فاکتور هست که شما بایستی مدیریت بکنید تا آسیب ها را هم خوب مدیریت بکنید و هم پیشگیری بکنید. نکته دیگه که خیلی حائز اهمیته، اندازه نوشیدن آب کافی است که شما بایستی مرتب در طی روز، علاوه بر اینکه بین 2 تا 3 لیتر آب می نوشیم که متاسفانه در فرهنگ ما آب خیلی کم می خوریم، در موقع انجام این 10,000 قدم هم بایستی حتما یک بطری شیشه آبی داشته باشید و هر نیم ساعت یه ربع یک مقدار آب بنوشید و حتی ساعت بعدی هم حتما مقدار آب کافی بنوشید. و مسائل دیگه باز تکرار میکنم، نرمشی ها و کششی ها را فراموش نکنید و با این شیوه ها میتونید لذت زیادی ببرید. عزیزانی هم که لازم هست یک عصا یا چوب دستی با خودشون وردارن، یا اگه میرین تو طبیعت بیرون شهر که پستی بلندی داره و سنگلاخ و صخره و غیره، بعضیا برفرض فیلمشو دیدیم دوستان تو درکه میرن کوهنوردی یا در بین کوه ها خیلی پیاده روی لذت میده با آدم، میرن اونجاها. یه چوب دستی خیلی کمک میکنه برای پیشگیری از خیلی از مشکلات، مخصوصا در سربالایی ها و سرپایینی ها یه چوب دستی داشتن خیلی کمک میکنه. و یا عزیزانی که مسن هستن، یه عصا هیچ ضرری نداره. بنده شاید در بین هموطنان و افراد دیگه هم صدها بیمار رو دیدم که از نظر اصولی نیاز به یک عصا دارن، ولی غیرتشون و یه جورایی اجازه نمیده اون شرایط بهشون که بعدشون میاد، فکر میکنن که دیگه حس پیری بهشون دست میده عصا دست بگیرن. دوستان اصلا اینجوری نیست، عصا نشونه پیری نیست. عصا اگه لازمه بایستی وردارید. امیدوارم که این دردسر بزرگی برای شما نشه. اون با عصا شما پیر نمیشید. شما عصا رو دست بگیرید، نیم ساعت پیاده روی بکنید، اون صدها برابر بیشتر فایده داره تا اینکه عصا بر ندارید و پیاده روی هم نکنید. پس ببینید اون فعالیت های شماست که جلوی پیری شما رو میگیره، البته تأخیر میندازه، نه اون عصا برداشتن یا بر نداشتن. اینه که عزیزانی که مسن هستن عصا لازم دارن عصا را بردارن، یا 2 روز یکی زانو درد داره میخواد پیاده رویش ادامه بده، با برداشتن عصا و تقسیم 1/3 نیروی وزن بدنش روی اون عصا به طور مثال میتونه به راحتی 1 ساعت پیاده رویش ادامه بده. امیدوارم این مسائل دقت بکنید. خب در اینجا بریم یه سری از سوالات شما عزیزان رو بخونم و جواب میدم. یه دوست عزیزی 2-3 نفر اینو اشاره کردن در اون اول که بنده این کارزار رو اعلام کردم، به خاطر مسائل مالی و فقر اقتصادی که گفتن مردم واقعا وقت ندارن، نون ندارن، چطور انصار میشه داشت که پیاده روی بکنیم. ببینید دوستان این مسئله خیلی مهمیه، بنده هم بهش واقف هستم. اگه به طور اصولی به این مشکل اقتصادی و مسائل مربوط به ورزش نگاه بکنیم،
خب نصف مردم که مشکلی ندارن، به راحتی هم میتونن پول باشگاهشون رو بدن، هم لباس ورزشیشون رو بخرن، کفشش رو بخرن و ورزش و پیاده رویشون رو انجام بدن. با اونا کار نداریم. از اون نصفی که میمونه، نصف اون 50% اون در واقع متوسط میشن که اونها در اتفاقا برای اون قشر بنده پیاده روی رو انتخاب کردم که هزینه‌ای نداره، پولی نمیخواد و اونها به راحتی میتونن اون پیاده روی رو انجام بدن. و بعضی کارها، برفرض یک کارگر تو ساختمون کار میکنه یا یکی کشاورزی کار میکنه، خب اون صبح تا شب فعالیت داره، اونو بنده هم انتظار ندارم بره پیاده روی بکنه. خود من یه روز میرم تو اینجا یه باغچه‌ای دارم، ویکندا میرم کار میکنم، آدم لذت میبره دیگه، میبینم که 7-8 ساعت کار فیزیکی کردم. یا یک روز یه نفر اساس کشی داره، خب اونقدر وسیله بلند میکنه میذاره بالا پایین، این جا به جا کردن، این دیگه اندازه کافی اون فعالیت رو انجام دادیم. ببینید مسئله انجام یک سری فعالیت‌های فیزیکی در آن واحد زمانی است. اینه. خب چون ما به خاطر وسایل الکتریکی و الکترونیکی و راحتی کار و ماشینی شدن زندگی فعالیت‌های فیزیکی کافی نداریم، به همون خاطر بایستی ورزش‌هایی مثل پیاده روی یا باشگاه رفتن رو انجام بدیم. خب پس عزیزانی که میتونن روزهایی که فعالیت فیزیکی کافی ندارن، به طور مثال یک نفر کارمند بانکه، کارمند یک اداره‌ایه، ایشون میتونه پیاده بره سر کارش بیاد، پیاده بره 1 ساعت، پیاده بیاد 1 ساعت، میشه این 2 ساعت. چون به جای اینکه تو اتوبوس بشینه میتونه اون مسافت رو پیاده بیاد بره. یا اگه راهش خیلی دوره 5 تا ایستگاه اتوبوس پیاده بره، 5 تا هم در برگشت پیاده بیاد. دانش آموزانی که مدرسه میرن، و ببینید تمام مردم ایران تقریبا عادت کردن با سرویس بچه‌هاشون رو میفرستن مدرسه. خب اینا پیاده برن مدرسه، پیاده برگردن. خونه دوستی میریم مهمونی، بیمارستان میریم ملاقات یک نفر. هر جایی که میرید لااقل نصفشو پیاده برید، 1/3 پیاده برید. پس مسئله اقتصادی همه جا دلیل بر انجام ندادن ورزش و پیاده روی نمیشه. برمیگردیم به اون 1/3 قشری که واقعا روزی 10-15 ساعت کار میکنن و واقعا فرصت پیاده روی ندارن. اون عزیزانی که وقت نداشته باشن روزی 1 ساعت ورزش کنن به خاطر درآمد کم، چرا که بایستی اون 2 ساعت و اون 1 ساعت ورزش هم برن کار بکنن. و این ننگی جز بر حکومت ما نیست، این شرم بر حکومتی است که نتونه شرایطی فراهم کنه برای مردمش که لااقل روزی 1 ساعت ورزش بکنن. دوستان، این حکومت به فکر سلامتی شما نیست. پس من و شماییم که بایستی سلامتیمون رو ببریم بالا که بتونیم با اینا مبارزه بکنیم و بایستی سالم باشیم. پس ببینید فقر اقتصادی دوستان که باز منشأش همین حکومته، دلیل بر این میشه که 1/3 عزیزان نتونن پیاده روی بکنن. اینو بنده هم قبول دارم، ولی لااقل اون 75% که میتونیم نیم ساعت 1 ساعت حتی به جای سوار شدن با ماشین پیاده بریم سر کارمون که بدنمون سالم باشه. چون کار دفتری انجام دادن 10 ساعت 8 ساعت 12 ساعت و 7-8 ساعت هم خوابیدن، در واقع شبانه روز ما پر شده. پس این شما این که باعث به سلامتیتون برسید. بریم این پیام این عزیز رو بخونم که قبل از این توضیحات میخواستم بخونم. گفته بی نهایت سپاسگزارم از شما، اینترنت بیشتر اوقات قطع و یا ضعیفه، از کانال ایران فردا بیشتر برنامه‌تون رو میبینم، ممنون از برنامه خوبتون. واقعا شرم‌آوره که در مملکت ما هنوز اینترنت قطعه در قرن 21. واقعا هر جای اروپا شما راه میرید چپ و راست از این خیابونا و پاساژها پیام میاد به تلفنت که وای فای مجانی هست، خودتو وصل کن. فرودگاه‌هاشون واقعا ما در قرن 21 زندگیمون رو با کجای دنیا مقایسه بکنیم که بتونیم یک ذره تسلای خاطر بدیم به خودمون. در تمام کشورهای دور ایران وارد فرودگاهاش میشی اینترنت مجانی سریع هست.
میگن سپاسگزارم مهربان، چشم حتما انجام میدم. ایشون کسیه که براش لینک پیاده‌روی رو فرستاده بودن. دکتر عزیز میدونی اینقدر از نظر معیشتی در تنگنا هم که فقط به عنوان پدر یک ایرانی دارم آبروداری میکنم، نه حقوق دیگه چیزی باقی نمیمونه که به وضع بهبودی خودم برسم. دیگه خودت بهتر میدونی من چی میگم، چون ایرانی اصیل هستی و زجر قشر و کارگر داری لمس میکنی، اینو بهتون میگم. ببینید دوستان، هستن عزیزانی که دوست دارن ولی نمیتونن به خاطر اون نیم ساعت یک ساعتی که باید بیشتر کار بکنن. واقعا ننگ و شرم باد بر این حکومت که مردم ما را اینقدر تحت فشار قرار داده از همه نظرها. خب یه چند تا از دوستان عزیز سوالاتی پرسیدن در رابطه با این کارزار 10,000 قدم که به طور خلاصه چند تاشون میگونم. یکی گفته سلام های دکتر، منم در پروژه 10,000 قدم در روز از اول خرداد شرکت کردم. در این روزهایی که گذشت حداکثر 14,000 و حداقل 7,000 بوده و با تشکر از جناب عالی برای سلامت جامعه و در ضمن دوستانی که در پارک هستن را هم تشویق به 10,000 قدم در روز می کنم. دوستان این دقیقا همون کار ما باشه، بین دوست، آشنا، فامیل، بچه هاتون، همسایه هاتون، در پارک ها، در هر جایی که هستید، دهن به دهن این کارزار 10,000 قدم رو پخش کنید. این ضربه به حکومت جمهوری اسلامی ایران. شما سلامتیتون یعنی پیروزی مردم ما. اینه که امیدوارم همه شما عزیزان این پیام را به همه برسونید که همه باعث پیاده‌روی بکنند. دوست دیگه گفته سلام آقای دکتر و اعضای گروه، من همچنان در این کارزار شرکت میکنم و از آقای دکتر کامل تشکر دارم چون سلامتیم رو مدیون آقای دکتر هستم. ممنونم دوستان، خیلی از این عزیزان برای من اینجور پیام تشکر میفرستن. بنده وظیفم هست دوستان، هیچ منتی سر هیچ کسی ندارم، با اینکه هر برنامه شاید یکی دو روز وقت میبره برای من از اول تا پایانش که اینجا میبینید، هیچ منتی ندارم چون وظیفمه. بر طبق آموزشی که به من دادن در اروپا، به من یاد دادن که برای ارتقای سلامتی جامعه بکوشم و ممنونم از لطف شما. یک دوست دیگه گفتن هر روز تمرین میکنم، حس خوبی دارم، راه رفتنم خیلی بهتر شده، واقعا راه رفتن برایم دشوار بود، سپاسگزارم دکتر، بسیار دوستتون دارم. ببینید دوستان، اینه که راه رفتن خواستم خودتون از زبون این عزیزان بشنوید که چقدر بهتر میکنه زندگی آدمو. یکی دیگه گفته سلام، ممنونم از آقای دکتر به خاطر گروه خوب وقتی که برای ما میذارن. خدا بهتون سلامتی بده، هیچ نعمتی بهتر از سلامتی نیست. مرسی از این که با این چالش به ما انگیزه و روحیه میدی، به فکر همه هستی. یک دنیا ممنون، متشکرم از لطف شما. دوست دیگه گفتم متاسفم به دلیل سنی و توان جسمانی قادر به حضور در این اقدام به قصد ارتقای سلامت جامعه را ندارم. 200 قدم مرا قبول کنید. اینم واقعا از اساتید بزرگوار ما هستن که امیدوارم همیشه سالم و تندرست باشن. دوست دیگه گفتم با تشکر از آقای دکتر و ادمین های عزیز باعث شدن ایجاد انگیزه بشه. ای کاش همیشه این گروه شما باشه، فقط یک ما نباشه. ممنون از شما خوبان، همیشه سالم و تندرست باشید. دوستان شمایی که شروع کردین الان 3 هفته رو انجام دادین، دیگه شما پیاده روی روتون قطع نخواهید کرد، از این بابت نگران نباشید، ما هم در خدمت خواهیم بود. پس همونجوری که دیدین پیام‌های زیادی عزیزان میاد. امیدوارم که شما هم به پیاده‌روی روی بیارید و برای سلامتی خودتون و ارتقای جامعه و همه شماها عزیزان، همونجوری که من حس وظیفه میکنم برای ارتقای سلامتی شما وقت میذارم و انرژی میذارم، شما هم مسئولی به در و همسایه و فامیل و بچه‌ها و آشناهاتون بگید که پیاده‌روی بکنن. اگه شما این برنامه رو میبینی و به بقیه نمیگی، به نظر بنده کم لطفی به خودتو در همسایت میکنی و مسئولیت رو انجام نمیدی. دوستان پیاده‌روی رو همه مسئولیم، به همه معرفی بکنیم و همه بایستی بشیم در واقع پرچمدار این حرکت در کشورمون تا فرهنگ سازی بشه. در کشورهای دیگه 80-90% مردم به راحتی ورزش میکنن، ما چرا به اینجا نرسیم؟ امیدوارم به روزی برسیم که با سرنگونی این حکومت مردم ما همه 80-90% هم نه، حتی 100% مردم ما ورزشکار باشن، لااقل پیاده‌روی بکنن. این یعنی ورزشکار بودن. خب در اینجا همونجوری که گفتم میریم یک سری تکنیک های
خیلی خوب و برای زانو برای شما نشون میدیم. اگه احیانا احساس کردین خودتون نمیتونید انجام بدین، بریم پیش همکاران فیزیوتراپیست یا جاهای مختلف دیگه که بتونید از تخصصشون استفاده بکنید. اینجوری که گفتم یه سری تکنیک ها برای زانو خیلی مؤثره و اون حرکت کشکک زانوست، در واقع دامن حرکتی زانو. ببینید دوستان الان اینو نزدیک میبینید، این کشکک حدود 2-3 سانتی میره بالا و پایین. وقتی که فشار به این میاد یا در آرتروز یا به خاطر ورزش های زیاد، پیاده‌روی های طولانی، این خشک میشه، حرکت این پتلا یا کشکک خشک میشه، فشار میاره به اون قضروفی که زیر کشکک است. به همین خاطر با این تکنیک خیلی میتونید کمک بکنید و تقریبا تو اکثر آسیب های زانو این کشکک حرکتش از دست میده. به همین خاطر یه دست بالا میذارین، یکی پایین، هول میدین بالا پایین. خیلی راحت این حرکت همه خودتون میتونید انجام بدین. در این حالت میشینید روی یک جایی، پاتون صاف، هول میدین بالا و پایین. حالا نشون بده مونیکا تو هم 4 انگشت رو بذار. آفرین، عالی. ببینید حالا تمرین که بکنید پوزیشن های بهتر، مثلا این انگشت با این انگشت بذارید یا این یکی از مقابل هم، مدل های مختلف رو آفرین انجام بدین. اول شاید درد داشته باشه، هیچ نگران نباشید. در 15 دفعه که تکرار بکنید این حتما دردش میاد پایین و روز در میان یا حتی لازم شد هر روز میتونه این کار رو 5 دقیقه 10 دقیقه انجام بدین. یکی بعدی میبرین داخل و بیرون که اینم باز خیلی مؤثره رو موومنت و دامن حرکتی پاتلا. اینم میبرین داخل بیرون، پس بالا پایین و داخل بیرون. حالا نشون بده اونم انجام خواهید داد. این هیچ سخت نیست، خیلی عالی. یکی بعدی این زیر کشکک، ببینید اینجا اندازه میگیرین کشکک رو، این زیرش یه تاندون خیلی مهمیه. قشنگ انگشتاتو میذارین رو هم، اینجوری ماساژ میدین، فریکشن میگن به این، خیلی مؤثره. ببینید 2 تا انگشت روی هم و فشار بدین. دردم داشت، هیچ نگران نباشید، دردش از میبینید. یکی هم بالای این تاندون مایچه ران میاد و اینجاش ببینید اینه قشنگ یک جایی که سفته، اونو پیدا میکنید و 2 تا انگشت میذارید و در این حالت بذارید، در این حالت بذارید 2 تا انگشت رو. در داره مونیکا؟ حالا انجام بده اینو. 2 تا انگشت بوس اس، آفرین. و پایینش هم نشون بده. 2 تا انگشت فول پاور. همین. این تقریبا 70-80% درد زانوی شما رو خوب میکنه. حتما مرتب انجام بدین و نتیجهش رو خواهید دید. امیدوارم که همه شما عزیزان همچنان به پیاده‌رویتون ادامه بدین با سلامتی و همچنین دوستان و آشنایان رو خودتون هم دعوت بکنید و اونها رو تشویق کنید که پیاده‌روی بکنن تا از این طریق در سلامتی اونها سهیم باشید. دوستان این نکته مهمیه که وقتی کسی رو تشویق میکنی، خوبی اونها رو میخوای و سلامتی اونها رو میخوای، در واقع با پیاده‌روی اونها، با ورزش کردن اونها، با تمرین انجام دادن اونها، شما در سلامتی اونها سهیم بودی. هیچ لذت و نعمتی بهتر از این برای شما و من نخواهد بود. بنده از این بابت خیلی لذت میبرم که تونستم از این طریق در خدمت شما باشم و در سلامتی شما عزیزان همین اندازه کم سهیم باشم. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.